مورد میشه چی؟ ما گفتیم دوست داریم همیشه پارشال دریوتیو به جا چی؟ کوواریانت دریوتیو بذارم. اگه این رو بنویسم چی میشه؟ و یا این کوواریانت دریوتیو ای آی رو بنویسم. پارشال دریوتیوش رو گفتم داره، ولی کوواریانت دریوتیو دوست داریم داشته باشه. خب میشه چی؟ میشه پارشال دریوتیو ای آی طبق تعریف به راند ایکس کی هرچی که اینجاست. خب پایه رو نگاه بکنید. ای آی پایه به جای تی آی من ای آی گذاشتم. تعامل بکنم برام پارشال دریوتیوش رو میگیرم. پس میشه منهای گاما آی پایین کی پایین آی کی. پس اینستان سامیشن اینجا دیگه من اینجا. درسته؟ این میشه چی؟ میشه راند ای آی بالا راند ایکس کی بعد آبی گاما آی بالا کی پایین. درسته؟ ام ای ام بالا. درسته؟ از این نقطه استفاده کرد. این میشه چی؟ راند ای آی به راند ایکس کی. همینه. میشه گاما آی پایین کی پایین. درسته؟ به جای این ام بالا ای ام پایین. درسته؟ میشه این منهای گاما ام آی کی ای ام. بعد کیف بکنید. این از اون روابطی که خیلی به دردمون میخوره. نتیجه گرفتیم که کوواریانت دریوتیو ای آی پایین همیشه چیه؟ صفر. اصلا مهم نیست چه کوردینیتی استفاده میکنه. کوواریانت دریوتیوش چیه؟ صفر. این چی؟ با حالی که کنتراواریانت دریوتیوش صفر نبود، کریستوفل سیمبل بود، ولی کوواریانت دریوتیوش صفر. این چی؟ به جای این می‌نویسم چی؟ از اون رابطه پایین منهای گاما آی بالا کی پایین ام ای ام بالا. این هم سر جای خودشه. این میشه چی؟ بازم صفر. پس نتیجه همه اینا صفر. گاما ای آی بالا هم صفر. خب خیلی خوبه. خیلی جالبه که کوواریانت دریوتیو ما کوواریانت وکتور اسپیس ما پارشال دیفرنشیالش در افعال صفره، در این صفر نیست، در جنرال صفر نیست. درسته؟ ولی کوواریانت دریوتیوش هم در جنرال صفره هم در افعال صفر. یعنی در حقیقت جنرال رو که شما میخونید خیلی شبیه چی؟ انگار مثلا شما افعال رو بخونید بر حسب پارشال دیفرنشیال که اونجا پارشال دیفرنشیال صفره ای هاش، اینجا جنرال کوردینیت رو استفاده میکنید ولی باز هم چی؟ پارشال دیفرنشیال چیزش کوواریانت دیفرنشیالش صفره. خیلی چیز جالبیه. حالا متریک چی؟ این سوالی که من میتونم بکنم اینه رونده که جی آی جی چیه؟ خب اینو من میتونم بنویسم کی، چون چیزایی که بنیادی که داریم، ماتریس‌های بنیادی، تنسورهای بنیادی که داریم، ای آی ای جی، ای آی بالا ای آی پایین، یکم چی جیه دیگه. به اینم می‌نویسم ای آی ای جی. خب حالا یک چیزی باقی میمونه که دیگه اینم از من قبول کنید در این سراغ چیزای جزئیات ریاضیش که این کلاس ریاضی نیست. اونم اینه که اگه همینجوری که الان گفتم ما وقتی که پارشال دریوتیو رو نسبت به کی برای یو بزنیم میشه چی؟ پارشال دریوتیو نسبت به کی یو هر چی که هست به و علاوه یو رو میذاریم بیرون پارشال دریوتیو نسبت به کی و. درست؟ حاصل ضرب دو تا تابع مشتق اولی در دومی و علاوه مشتق دومی در اولی. فرض میکنیم که این چیزی که در مورد پارشال دریوتیو صدق میکنه در مورد کوواریانت دریوتیو هم صدق. یعنی چی؟ یعنی فرض کنید ما این فرض رو الان میذاریم که این اگه
به جای این ببخشید من پاکش بکنم. فرض کنیم اینم درسته، یعنی همون چیزی که در مورد پارشال دریوتیو ست میکنه وقتی که به حاصل ضرب دو تابع اعمال میشه در مورد کوواریانت دریوتیو هم ست میکنه. این از من قبول کنید که وارد جزئیاتش نشیم. خب اگه بشه که درست، خب ولی بشه ببینیم چی میشه. میشه روند کی ای آی عمل میکنه، نتیجهش ای جی علاوه ای آی سر جاش میمونه، پارشال دریوتیو کوواریانت دریوتیو ببخشید عمل میکنه روی چی؟ روی ای جی. خب این که صفره، الان گفتیم این هم صفر، نتیجه صفر. خب اینم خبر خوشی چی میدونه؟ ممکنه خبر خوش نباشه. جی آی جی مساوی صفر. خب این عواقب خیلی زیادی داره این نتیجه گیری که گرفتیم. کار ما رو زیادتر خواهد کرد. اولا این خبر ناخوش اینه، اگه نبود کار ما تموم میشد. اگه مشتق کوواریانت جی صفر نبود خصوصا کار ما خیلی راحت میشد. صفر بودنش کارا رو مشکل میکنه. چرا؟ یه باید دقت گوش بکنید ببینید چرا. اگه افهام جیومتری داشته باشیم پارشال دریوتیو جی چیه؟ صفر. قبلا گفتیم دیگه پارشال دریوتیو افهام جیومتری از این نقطه به نقطه دیگه چیه؟ صفر. در افعال. اگه جنرال داشته باشیم چی؟ خب صفر نیست. پارشال دریوتیو صفر. بنابراین چی؟ به خاطر همینم ما چی؟ کریستوفل سیمبل داشتیم. درسته؟ پس صرف این که حداقل صرف این که صفر نباشه جی من مشتقش پارشال دریوتیوش حداقل به من کمک میکنه که بگم که کریستوفل سیمبل اینجا صفر نیست و بنابراین میتونم بگم که کوردینیتی که من استفاده کردم افعال نیست جنرال. درسته؟ این کمکی به من میکرد. یه بار دیگه میگم که متوجه بشید چی میگم. خیلی مهمه برای خیلی خیلی مهمه. اصلا اینه که باز کلی انیشتین معطل میکنه و برای اینکه اینجا بیفته بحث‌های بعدی ما خواهد اومد که از جلسه بعد شروع میکنیم. نیشش برمیگرده به این صحبت به اینی که من میگم. دقت کنید و کلی کتاب بخونید که اینو متوجه بشید. خب در اینجا با یه جمله ساده میگم. فرض کنید که ما افاین جیومتری داریم. افاین کوردینیت داریم روی منیفولد. خب در افاین چیز کوردینیت پارشال دریوتیو جی ها مثل این مساوی صفر. درست عین این که کوواریانت دریوتیو الان گفتیم صفره. پارشال دریوتیو صفره. درسته؟ در افعال. ولی در جنرال پارشال دریوتیو صفر نیست. اینا صفر نیستن. نتیجه به خاطر همین هم چی داشتیم؟ کریستوفل سیمبل داشتیم. درسته؟ پس صفر نبودن پارشال دریوتیو جی حداقل من و شما رو به این نتیجه میرسه که این کوردینیتی که کار میکنیم چیه؟ جنرال هست که معنیش اینه که شاید سطح من انحنا داره. درسته؟ ولی الان چی؟ الان ما میگیم که مهم نیست کوردینیت شما اینه یا اینه. خب اگه در اینم استفاده بکنید کوواریانت دریوتیو جی شما صفره. یعنی چی؟ پس از کجا بدونیم این کوواریانت دریوتیوی که ما میگم کوواریانت دریوتیو کوواریانت دریوتیو صفره. پس از کجا بدونیم کوردینیتی که ما به کار میبریم کوردینیت افعاله یا کوردینیت چیه؟ جنرال هست. درسته؟ این کوردینیت رو فرض کنید من مجبور شدم یه سطح انحنادار رو مطالعه بکنم. خب کوردینیت افعال که به کار نمیتونم ببرم. چی به کار ببرم؟ کوردینیت جنرال. خب در کوردینیت جنرال من میام میبینم که این صفره. خب این صفره خب از کجا بدونم که آیا سطح من انحنا داره به خاطر این مجبوری فرضاً کوردینیت ما جنرال شده و
اینم صفره یا نه؟ از کجا معلومه که سطح من اصلا انحنا نداره ولی کوردینیتی که استفاده کردم به هر دلیلی کوردینیت جنرال بوده و جیش صفره، درسته؟ و ببخشید کوواریانت دریوتیو جی صفره. پس صرف کوواریانت دریوتیو جی صفر بودن به معنی این نیست که ما خیالمون راحت باشه که سطحی که ما داریم، منیفولدی که داریم انحنا داره، درسته؟ و خبر خوشی نیست. معنیش اینه که جی به تنهایی حتی با استفاده از کوواریانت دریوتیو ها جی به تنهایی به خودی و خود جی رو میگم، مشتق اول دوم سوم اینا رو نمیگم، این مشتق خود جی، خود جی به خودی و خود نمیتونه به ما بگه که آیا منیفولد من انحنا داره یا نداره. این قسمت ویدیو رو سعی کنید چند بار نگاه بکنید تا این جا بیفته. اگه جا نیفتاده بپرسید، نمیدونم بپرسید، من اینو فقط تکرار خواهم کرد. باید فقط این جمله به جمله که گفتم دوباره برای خودتون تکرار بکنید. بعدا به این نتیجه رسیدیم که اومدیم یه منیفولدی رو که انحنا داره رو فرض کنید که مطالعه، یه منیفولدی رو مطالعه میکنیم، حالا نمیدونیم انحنا داره یا نه. اومدیم برای خیالمون راحت باشه از همون اول یه دونه چی کوردینیت جنرال انداختیم روش، درسته؟ حالا از طریق پارشال دریوتیو اگه بریم فرض کنید، حداقل من میتونم بگم که با اطمینان بگم که چون کوردینیت من جنرال هست، مشتق یا پارشال دریوتیو جی صفر نیست، درسته؟ و چون جی پارشال دریوتیوش صفر نیست، معنیش اینه که یا سطح من انحنا داره یا سطح من صافه ولی با کوردینیتی مطالعه کردم که جنرال، درسته؟ حالا بیاییم همونو یه دونه کوردینیت انداختیم روش با کوواریانت دریوتیو رو در نظر بگیریم، حساب میکنیم مال جی رو میبینیم صفره. آیا کوواریانت دریوتیو صفر بودن معنیش اینه که چی؟ معنیش اینه که کوردینیت من افاینه یا کوردینیت من افاین نیست؟ کوردینیت من افاین باشه صفره، پارشال دریوتیو الان هم صفره، بنابراین چیزی نمیتونیم بگیم. انحنا داره سطح من یا نه؟ نمیتونیم بگیم، چون از کجا معلوم سطح من صافه؟ کوردینیت من افاین نیست به خاطر این پارشال دریوتیوش صفره، یا نه واقعا سطح من انحنا داره، کوردینیت من هم افاین نیست و به خاطر انحناش کوواریانت دریوتیوش صفر. نتیجه خود جی آی جی برای ما که گفتیم بنیادی ترین چیز هست برای مطالعه منیفولد، حداقل تا اونجایی که به تعریف انحنا مربوط میشه اطلاعات کافی به ما نمیده. باید چی؟ دنبال یه چیز دیگه باشه، دنبال شاید مشتق دومش باشه، شاید در مشتق دومه. نگاه بکنید یه تابعی رو در نظر بگیرید که مشتق اولش صفره، در این نقطه مشتق اولش صفره، ولی ما میدونیم این تابع در اینجا انحنا داره، درسته؟ مشتق اول این تابع صفر، ولی چون میدونیم این انحنا داره مشتق دومه صفر نیست، درسته؟ میتونه مثبت باشه میتونه منفی باشه، مشتق دوم منفی باشه مثبت باشه. اگه مشتق دوم رو به دست بیاریم اون موقع هستش که اگه صفر شد میگیم دیگه صاف اصلا انحنا نداره، اگه منفی شد مثبت شد میتونیم بگیم که نه انحنا داره. پس کوواریانت دریوتیو من صفره، چون ما اومدیم دیگه از این به بعد به جای دریوتیو معمولی از کوواریانت دریوتیو استفاده میکنیم، صفر بودنش یعنی در حقیقت صفر، ولی اطلاعاتی راجع به انحنای این چیز تابع به من نمیده. اگه بخوام ببینم انحنا داره باید مشتق چی؟ دوم بگیرم. این مشتق دوم باید چی باشه؟ کوواریانت
2 بار کوواریانت دریوتیو بگیرم، اون موقع میتونم بگم انحنا داره یا پس الان یه نتیجه گیری کردیم. این فوق العاده مهمه این نتیجه گیری. کروچره خب ربط داره به چی؟ مشتق دومه. یه دفعه K، یه دفعه مثلا فرض کنید که J بگیرم از GIJ، به این ربط باید داشته باشه. درسته؟ پس مشتق دومه، اینم مشتق دوم، 2 تا مشتق میگیرم. اینه که چون خودش به تنهایی که صفره باید به این ربط داشته. ولی خب بازم میتونیم بگیم که خب این که صفره، مشتق صفر، خب دلیل نداره که صفر باشه همینجوری که اینجاست. ولی میتونیم یه کار بکنیم. اینی که اینجا هست مشتق جی رو دقت بکنید، مشتق جی رو ما ربط دادیم به کریستوفل سیمبل. پس من میتونم بگم که کروچر رو میتونم ربط بدم به کریستوفل سیمبل و مشتق کریستوفل سیمبل پایه جی مثلا. خب مجموعه اینا اون موقع من باید بتونم کروچر رو تعریف کنم. درسته؟ و به خاطر همین هم هست که بحث بعدی شروع کنم. اون بحث بعدی جلسه بعد خواهیم داشت، نه امروز، که وارد کروچر خواهیم شد. ولی خواستم فعلا زمینه رو آماده کنم که چرا خواهیم رفت دنبال مشتق کریستوفل سیمبل یا مشتق دوم جی. دلیلش الان متوجه شد. خود جی به تنهایی به ما نمیتونه بگه که سطح من انحنا داره یا نداره. درسته؟ چرا؟ چون نمیدونیم که اون جی که صفره بابت افاین بودنشه یا بابت افاین صفره، بابت جنرال صفره، جنرالی که رو سطح صاف خوابیده یا رو سطح منحنی دار خوابیده. این از این از این خیلی استفاده کنید. خب من خودم خوشم میاد این بحثا رو، امیدوارم که شما مثل من لذت ببرید. من چیز خیلی مهمی رو به دست آورد، نتیجه گیری فوق العاده مهمی داشتیم الان. اینو میذاریم اینجا بمونه چون هنوز راجع به کروچر نمیخوام صحبت کنیم. بعد به این نتیجه رسیدیم که کوواریانت دریوتیو های ما که اینا همش یادم رفته، کوواریانت دریوتیو فاندامنتال تنسور های ما همیشه چیه؟ صفر. حالا برگردم به این صحبت، دوباره بریم اون طرف. یه چیز من اینجا جا انداختم پا دارم. خب ما گفتیم که این شخص بخواد این بردار رو مطالعه بکنه، این بردار رو مطالعه میکنه دیا به DS. درسته؟ دیا به DS مطالعه میکنه. خب اگه ما بخوایم اونو مطالعه کنیم در کوردینیتی که ما داریم، حالا باز کوردینیت اینجوری باشه یا اینجوری باشه، خب هر کدومش بخوایم مطالعه کنیم، ما بر حسب چه کوردینیت خودمون مطالعه میکنیم. نتیجه آ رو در کوردینیت خودمون مطالعه میکنیم، مسیرم در کوردینیت خودمون مطالعه میکنیم. بنابراین به جای این میتونم بنویسم روند AI. باز میتونید اعتراض کنید که چرا کنترل رو به کار نبردم، به این دلیل که اغلب ما با این کار میکنیم چون بنیادی تره. کنترل از این به دست میاد. بعد DS. خب DS هم که ما دوست داریم راجع بهش صحبت کنیم مستقیم. ها چون یعنی چی AI بده DS. بنابراین من میام چیکار میکنم؟ اینو می‌نویسم روند XK، اینو می‌نویسم روند XK به روند S. اینستاین سامیشن میشه همین یکی اینجاست. اینو بذارید بمونه. این که دیگه بذارید بمونه که مشخصه چیه. این بردار مماس بگیم. حالا اینکه آیی که من انتخاب کردم بردار مماس نیست، هر برداریه، ولی این همیشه چیه؟ بردار مماس رو نشون میده. تنجنشیال وکتور معنیش. بیا اینجا. میشه رونده AI. خب اگه افاین باشه دیگه قضیه تموم شد. اگه بتونم بخونم افاین، اینو میارم بیرون، میشه پارشال دریوتیو این، ببین میشه پارشال دریوتیو آی به پارشال دریوتیو اس، تموم شد. خب
ولی خب ما نداریم. ما پارشال افای نداریم. xk ei علاوه ai رونده ei رونده xk رونده xk رونده است. درست؟ بباید همون کارهایی که قبلا کردیم، چون خواهید دید که از توش چی؟ میخوام اون کوواریانت دریوتیو رو بیارم بیرون، یعنی به جایی میخوام کوواریانت دریوتیو بده. خب خلاصش خب این میشه روند r روند xk ei علاوه ai، این میشه گاما i پایین k پایین m e m روند xk روند است. بکنم یه نفسهای آخرشو میشه بقیرم عوض کنیم با این نیست. خب دوباره من میگم اینو ای آی میکنم که از چیز بیارمش بیرون. این آی رو میکنم آلفا، این ام رو میکنم آی، دوباره برمیگردم اینو میکنم ام، اینو میکنم ام. الان از ای آی هم فاکتور میگیرم میشه درسته؟ این چیه؟ این کوواریانت دریوتیو ای آی هست ضرب در روند نبلاش بنویسم ای آی روند xk به روند s. درسته؟ پس این بردار کلی رو که دوست ما در حال سفر بر روی سفینه‌اش در میدان گرانشی مثلا براش مهمه، هر برداری در هر جهتی واسه اون مهمه. ما اگه بخوایم ایشون بخواد مطالعه کنه تغییراتشو در اس، چون براش فقط اس معنی داره، ما بخوایم مطالعه کنیم میشه این. و جالبه که چی؟ کوواریانت دریوتیو اومد. حالا اگر کوردینیتی که ما به کار میبریم کوردینیت افعال بشه، این تبدیل میشه به چی؟ به پارشال دریوتیو. هیچ مسئله نداره، ولی حداقل اینو میذاریم دیگه خیالمون راحته که اگه کوردینیت من افعال نشد این مشکل ایجاد نخواهد. این ببخشید مشکل پارشال دیفرنشیال مشکل ایجاد نخواهد. این از پسش برمیاد. درسته؟ این رابطه کلی هست. خب و از این ما این می‌نویسم این بالا که برای شما بمونه حداقل، چون الان ما پاکش بکنم. پس دی آ به دی اس مساوی هست با پارشال دریوتیو ای آی ای آی رونده اکس کی به رونده است. حالا یه چیزی رو میتونید بلافاصله بپرسید، پس چرا من نیومدم این پارشال دریوتیو رو تبدیل کنم به کوواریانت دریوتیو؟ دلیلش خیلی واضحه. کوواریانت دریوتیو رو وقتی ما صحبت میکنیم که بر حسب کوردینیت های ما باشه. اس که کوردینیت من نیست. ببین اینجا اکس کی هست، ولی اس که دیگه کوردینیت من نیست. در کوردینیت خودم کوواریانت دریوتیو معنی داره. بنابراین نمیذاریم همینجور سرجاش قابل بمونه. درست شد؟ این خیلی مهمه. اون دیگه من تبدیل نمی‌کنم. ها اگه اینجا به دلیل xk بود نمیدونم چی بود آره تبدیل می‌کردم، ولی نه تبدیل نمی‌کنم. این خودش ما می‌دونیم که چیه؟ بردار تنجنت به این. پس جایی تبدیل می‌کنم که خود برد فقط بر حسب بردارهای ما نوشته شده باشه، یعنی xk شده. اس اونجا خراب کرده. پارشال دریوتیو دست نمی‌زنم. خب این میشه این. حالا بیایید یه کار بکنیم. بیایید من میتونستم همینو خب به جای اینکه بر حسب ای آی بنویسم اون موقع جوابش این میشد. خب دی آ دی اس کوواریانت دریوتیو ای آی میومد پایین، ای آی میرفت بالا، این هیچ تأثیر نمیشه. ببین خیلی قشنگ شد. تنها اتفاقی که افتاد ای آی اومد پایین، ای آی رفت بالا. برای بقیه‌اش کوواریانت منتها طبیعی تعریف این با تعریف این فرق می‌کنه. درسته؟ یکیش مثبت کریستوفل سیمبل، یکیش منفی کریستوفل سیمبل.
این هم از این. حالا مهم نیست کدومش پس به کار ببریم. حالا بیاید یه کار بکنیم. بیاید فرض کنیم که این شخص که این سفینه‌اش حرکت میکنه، به جای اینکه اون پارامترایز که میکنه با اسی که باهاش پارامترایز میکنه، به جای اینکه مکان باشه، چون میتونه زمان باشه، درسته؟ الان اینجا هست، میتونه من اسم من 0، اینجا که میره 1 متر میره جلوتر میگه اسم من 1، 2 متر، 3 متر، 4 یا کیلومتر. ولی میتونه بگه که من از لحظه که حرکت کردم الان در لحظه 5م، در لحظه 6م، در لحظه 5 اینجاست، در لحظه 6. پس میتونه با ساعتش این کار بکنه. چون حرکت میکنه، هر موجودی که حرکت میکنه در تئوری نسبیت خاص دیدیم ساعتش چی رو نشون میده؟ پراپر تایم نشون میده، تاو رو نشون میده، درسته؟ ساعتش تاو نشون میده. یادتون هست که این طرف با ساعت خودشه. حالا شما اینجا کوردیناتی که استفاده میکنید، فضا زمان، حالا زمانم بیارید تو ذهنتون، x هست، همین x ها، xk، x1، x2، x3. حالا یه جام زمان بیارید t. این t برای شما t هست، برای این چیه؟ تاو هست. حالا به این چه ربطی داره؟ شما یه جور ساعت دارید با یه سرعت ثابتی حرکت میکنید، اون یکی یه ساعت دیگه داره که نسبت به شما ثابته برابر داره. با دنیا در دنیا خودش داره، برای در دنیا خودش هم میشه چی؟ زمان خودش که میشه چی؟ پراپر تایم. حالا اگه تاو باشه چی؟ موقع این رابطه من ببینید چی میشه. فرض میکنیم اینه میشه تاو، این هم میشه تاو. این تغییر نمیکنه، این هم میشه تاو، درسته؟ این تغییر نمیکنه، این هم میشه تاو. این تغییر نمیکنه، این هم میشه چی؟ تاو. پس من یه رابطه دیگه به دست آوردم. خب دیا به دی تاو مساوی میشه با روند k. ببین هیچ چیزی تغییر نکرد. ای روند x k به روند تاو، درسته؟ روند x k به روند تاو یعنی چی؟ تغییرات x در زمان میشه چی؟ سرعت. پس به جای این من میتونم بنویسم چی؟ به جای میتونم بنویسم مثلا سرعت. حالا اگه فضا زمان باشه این فور وکتور سرعت دیگه، درسته؟ حالا فعلا یو کی بنویسم. خب اگه بنا بشه اینجوری باشه، خب این ای آی رو من حالا عوض این که هر چیزی باشه، برداری باشه، بذار بدید بردار سرعت بذاریم توش، اون موقع چی میشه؟ پس ای رو اینو فرض میکنیم که بشه چی؟ بردار سرعت. درست؟ اگه بردار سرعت باشه اون موقع این رابطه من چی میشه؟ یکی یکی می‌نویسم. خب اینو که به درد من نمیخوره دیگه، چون از اینجا بذار اینجا فعلا اینو بنویسم. دی آر ببخشید دی و برای سرعتی که اون شخص داره. حالا اگه سرعت باشه ببخشید اگه سرعت باشه اون موقع میشه چی؟ سرعت همیشه در جهتش مماثل به مسیر دیگه. پس این بردار و اینه. پس به جای آ دارم و رو مطالعه میکنم. پس دی و به دی تاو. دی و به دی تاو میشه چی؟ شتاب اون شخص در اون نقطه. پس میشه بردار شتاب مساوی میشه، یا بردار نیرویی که بهش وارد میشه تقسیم بر جرمش. ولی فعلا رو بگیم شتاب. این میشه چی؟ رونده که چیز کوواریانت دریوتیو در جهت k وی آی. خب ای آی رو میبرم اونور می‌نویسم رونده xk به چی هم میشه چیه؟ vk ای آی. درسته؟ این هم برای خیالتون راحت باشه میتونید ای آی ها رو بذارید بیرون، زیاد مهم نیست. کاش این کار رو میکردیم، ولی خب مهم نیست. ای آی رو بذاشتم آوردمش بیرون. مثلا معادله من شد چی؟ الان یه معادله دست آوردم به این شکل. برای این شخص شتابش رو من بخوام مطالعه بکنم میشه کوواریانت دریوتیو k وی آی وی کی درسته؟ این بردار سه تا مؤلفه داره.
در جهت E1 E2 E3. خب پس این بردار رو بخوام بنویسم 3 تا مؤلفه داره دیگه. در جهت E1 پس این E1 یکی از مؤلفه‌هاش، E2 یکی از مؤلفه‌هاش، یکی E3. اینستاین سامیشن درسته؟ از خیال ما راحته. خیلی خوب. حالا بیایید یه خورده به این نگاه بکنید، به این معادله نگاه کنید. اگه من بر حسب این معادله بنویسم چی؟ میشه آ مساوی میشه، میخوام بهتر ببینید، روند وی آی بالا به روند ایکس کی خب به علاوه آ ام که وی ام میشه الان، ببخشید اسم آ رو وی گذاشتیم، گاما آی ام کی و ام رو بعدا می‌نویسم. پس می‌نویسم گاما آی ام کا و ام. درسته؟ اینجا رو می‌نویسم، اما اون بالا رو نگاه نکنید. خب ضرب در همه اینا، ضرب در روند ایکس کی به روند تاو. اینا رو پاک کنم دیگه، می‌دونید منظور من چیه. روند ایکس کی به روند تاو ضرب در ای آی. درسته؟ بذار قاطی نشه. به جای این رابطه نمیشتم، به جای این هم میتونم بنویسم چی؟ میارم اینجا، نه نمی‌نویسم، میارم اینجا. پس ببخشید آ میشه چی؟ اینو میارم تو، میشه روند وی آی به روند ایکس کی. اینو میارم تو پرانتز روند ایکس کی به روند تاو. درست؟ به علاوه گاما آی ام کا و ام، اینم سر جاش میمونه، اینم ضرب میشه دیگه روند تاو. درست؟ میبینید که بشنم حالا آ میشه این روند ایکس کی با این روند ایکس کی میره، این میشه روند وی آی به روند تاو. درسته؟ علاوه گاما آی ام کا و ام. حالا اینو می نویسم چی؟ وی کا ای آی. درسته؟ همه اینا به ای آی ضرب میشه. این هم اینجوری بود، همه اینا به ای آی ضرب میشه. درست شد؟ وی آی یعنی چی؟ وی آی الان گفتیم یعنی روند ایکس آی به روند تاو. پس این میشه روند ایکس آی به روند تاو. یه دفعه هم تاو مشتق بگیرم میشه چی؟ روند 2 تاو. پس به دست آوردم آ مساوی میشه با روند ایکس آی مشتق دوم روند تاو 2. به جای این گذاشتم چون وی آی هستیم، و علاوه گاما آی ام کی و ام و کی ای آی. درسته؟ وقتی که اون برداری که من مطالعه میکنم بردار چیه؟ و باشه. این چیه؟ یادتون هست اینو کجا دیدیم؟ این در معادله ژئودزیک دیدیم. یادتون هست معادله ژئودزیک روند 2 ایکس آی به روند تاو 2 و علاوه گاما آی ام کا کریستوفل سیمبل روند ایکس ام به روند تاو روند ایکس کی به روند تاو. درسته؟ مساویه چی؟ این معادله چی بود؟ ژئودزیک بود. الان به دست اومد. این کی صفره، این کی صفره وقتی شتاب صفر باشه. یعنی شتاب صفر باشه یعنی چی؟ یعنی مسیری که این مره چه شتاب نداره. یعنی چیه؟ ژئودزیک. درست شد؟ ولی بازم به دست اومد. همه جای این خودشو نشون میده. ولی الان اینجا رابطه رو من کلی‌تر به دست آوردم. این آی من این صفر نیست در حالت کلی،
اگه ژئودزیک حرکت نکنه. مثلا فرض کنید که این میدان گرانشیه، من اینجا حرکت میکنم ولی نیروهای دیگه هم هست که منو از مسیر ژئودزیک هم چی منحرف میکنه. مثلا این ذره باردار داره حرکت میکنه، یه میدان الکترومغناطیسی اینجا هست فرض اون ما باید از این رابطه استفاده کنه به جای این رابطه. و میتونم چی؟ نیروها رو میشه این نیرویی که به من وارد شده شتابش میشه چی؟ F تقسیم بر جرم. به جای میتونستم F روی جرم من. درسته؟ این منهای این مساویه صفر میشه. حالا بعدم با اینا خواهیم رسید، ولی فعلا هدف من این بود که ببینی که چقدر قشنگ با این صحبت‌هایی که کردی دوباره این به دست اومد. و حالا جالبه که من میتونم معادله ژئودزیکمو بر اساس این بنویسم. مگه آی من این نیست؟ بر حسب نه، اگه من بیام اینجا به جای آی خودم، به جای آی خودم اینجا بنویسم روند x آی به روند تاو، این هم که روند x k به روند تاو هست، این هم هست چی؟ این هم میشه آ مساوی میشه روند این هرچی که هست که اسمشو وی آی میذاریم الان اینجوری بنویسم آ هست وی آی وی کی وی آی. ولی یادمون باشه که این به این اعبار میشه. این میشه این معادله کلیش. عوض این که به این طول درازی بنویسم میتونم بنویسم به این شکل. و معادله ژئودزیک وقتی است که این مساویه صفر بشه. درسته؟ حالا من فقط خواستم بگم که چون بعداً از این استفاده خواهیم کرد، فقط خواستم بگم که ما بر حسب کوواریانت دریوتیو کار کنیم چقدر کارهای ما چی راحت تر میشه. خیلی این مساویه صفر بدید میشه چی؟ ژئودزیک. این از این. پس ما خوشمون میاد از این به بعد بر حسب کوواریانت دریوتیو کار کنیم که خوشبختانه چی هست؟ تانسور هم هست. خب این روابط هم اینجا باشه. نه لازم نیست باشه، چون من میخوام برم الان یه کار دیگه بکنم که کاملا متفاوته. این رو پاک کنیم. میخوام یه چیز دیگه میگم این جلسه رو تموم کنم که دیگه داره نزدیک 2 ساعت میشه که خسته کننده نباشه. جلسه بعدی که بیان یواشوش اتوماتیک کشیده میشیم طرف چی؟ طرف وقتی که مشتق دوم جی رو مطالعه بکنم، مشتق دوم یا کواریانت جی رو به اون بحثا بریم. به کروچر. خب یه چیزی دیگه هم که بگم اینه. فرض کنید که ما کوواریانت دریوتیو تی آی رو داشتیم، الان نوشتم دیگه چه این؟ بیایم کوواریانت دریوتیو یه تانسوری که رنک 2 هست بنویسیم، تی آی جی رو بنویسیم. مثل کوواریانت دریوتیو جی آی جی بود که چون این ساده است اینجوری به حالت کلی کوواریانت دریوتیو یه تانسور رنک 2 رو بنویسیم، بعد رنک 3 رو بنویسیم. چون اینا احتیاج داریم دیگه. چون ما توی تانسور توی معادله میدان انیشتین چی داریم؟ استرس انرژی داریم، انرژی مومنتوم یادتون هست جلسه اول. خب اون یه دونه تانسور چیه؟ رنک 2. ولی دیدی که ما وقتی که معادله رو می‌نوشتیم مشتق دوم توش بود. درسته؟ پواسون بود. ها؟ اپلاس نه پواسون دارامبرشیان. بنابراین با هر حال ما باید مشتق اینو بلد باشیم که چطوری بگیریم. خب ببینیم که چطوری میشه این مشتق میگیره. خب من میتونم یه کار بکنم، بگم که این میشه روند k تی آی تی جی. درست؟
من میگم روند، ببخشید روند کوواریانت دریوتیو، کلمه روند میگم عادت کردم، ببخشید. به جای این همون که گفتم فرض میکنیم که مثل پارشال دریوتیو عمل میکنه با حاصل ضرب اینا، میتونم بنویسم روند k روی تی آی عمل کنه، نتیجهش به تی جی و این که تی آی روی تی جی عمل کنه. درست؟ حالا بیایم یه کار میکنیم. این تی جی رو میذارم سر جاش میمونه. به جای کوواریانت دریوتیو تی آی بالا اینو می‌نویسم. روند تی آی بالا روند ایکس کی بعد علاوه گاما آی بالا کی پایین، حالت منحاس نوشته بعد آی بالا کی پایین ام ت ام. درسته؟ به جای روند تی آی به جای این نوشته. درسته؟ حالا اینجا هم همین کار میکنم. به علاوه تی آی رو میذارم سر جاش میمونه. به جای این دیگه جی پایینه. از این استفاده میکنم. میشه پارشال دریوتیوش تی جی روند ایکس کی منهای گاما کی پایین جی پایین ام ت ام. همون رو یه خود ضرب تقسیم میشه روند تی آی روند ایکس کی ضرب در این تی جی به علاوه اینو میارم می‌نویسم اجازه بدید تی آی روند تی جی به روند ایکس کی. پس اینو نوشتم میمونه اینا به علاوه گاما آی ام کا یا کا ام زیاد مهم نیست چون تقارن داره تی ام تی جی میشه این و منهای این منهای گاما ام کی جی تی آی تی ام. درست شد؟ حالا اگه دقت بکنه این چیزی نیست منهای روند تی آی تی جی روند ایکس کی. اگه باور ندارید مشتق بگیرید مشتق اولی در دومی مشتق دومی در اولی چی؟ علاوه گاما آی کی ام تی ام تی جی منهای گاما ام کی جی تی آی تی ام. به جای تی آی تی جی می‌نویسم چی؟ تی آی جی. درسته؟ اینجا بود دیگه. تقسیم بر چی؟ در روند ایکس کی. پس مثل قبلی شد. همونجا که ببینید که وقتی کوواریانت دریوتیو میگیریم اول پارشال دریوتیو به اونه بازم اینجایی شد. اول پارشال دریوتیو همین شد. ولی اینجا دو چند چیز دیگه هم داریم. یه دونه گاما مثبت دارم که هست آی کی ام. به جای تی ام تی جی می‌نویسم چی؟ تی ام جی. تی ام جی منهای گاما ام کی جی این هم میشه تی آی ام. و همین سادگی و به همین اگه ممکنه هنوز متوجه نبینید زیبایی حرفایی چرا زیباست. خیلی شبیه اونه. ما میگیم که اگه بنا باشه اینجور باشه یه کار میکنیم. اول پارشال دریوتیوشو میگیریم بعد به ازای هر ایندکس یه دونه گاما داره. یه کریستوفل سیمبل داره. کریستوفل سیمبلش رو می‌نویسیم. برای بالایی همیشه مثبته، برای پایینی همیشه منفیه. خب حالا فرض کنید از به بعد فرض کنید اونو نداریم. میخوام حفظش کنیم. بگیم پارشال دریوتیو این تی آی
J این اول می‌نویسیم همیشه XK. برای ایندکس بالا فرض کنیم مثلا پایین نیست، این پایین شما نادیده بگیرید، اون موقع میشه چی؟ میشه به علاوه گاما I بالا K پایین، I بالا K پایین، بعد انستان سامیشن T M، درسته؟ پایین. حالا اون ایندکسی رو که فراموش کردیم میذاریم سر جاش. چشم پوشی چی کردیم؟ J میذاریم. چرا؟ حالا ایندکس بالایی رو نادیده میگیریم، I رو نادیده میگیریم، میشه چون پایینه میشه منفی، اینو دیدیم گاما J پایین K پایین، پس میشه K پایین J پایین، درسته؟ پس یه دونه انیشتین سامیشن دارم که M بالاست، پس یه دونه T هم دارم که M پایینه، درسته؟ تموم شد. ولی ما اینو نادیده گرفتیم، بریزیم سرش چی؟ به همین ساله. خیلی چون ازش استفاده خواهیم کرد از این به بعد. چرا؟ چون کوواریانت دریوتیو یه تانسور رنگ 2 خیلی استفاده ها. بهتره این قانون رو چی؟ راحت حفظش بکنیم. یه جایی هم هست که ما کوواریانت دریوتیو تانسور رنگ 3 رو استفاده خواهیم کرد. الان با همین دیگه من به دست نمیارم، با همین قاعده ای که گفتیم میرم می‌نویسم. یعنی فرض کنید که این بشه I J، مثلا فرض کنید که M. حالا میخوام من مشتق کوواریانت دریوتیو بگیرم از تانسوری که رنگ 3 هست، I J M. با همین ترتیبی که نوشتم. خب طبق معمول بگیم اول پارشال دریوتیوش، پس روند به روند x k هست که حداقل خیالمون راحت باشه اگه افعال جیومتری داریم اینا صفر میشن، حداقل اینو داشته باشیم دیگه. اینجا خودمون تانسور رو می‌نویسیم I J M. بعد 3 تا ما چی داریم؟ چون رنگ 3 هست 3 تا هم گاما داریم. یه دونه گاما اینجاست، علاوه یه دونه گاما اینجاست، یکیش مثبت بالایی، اون دو تای دیگه چیه؟ منفی. درسته؟ حالا پایینی رو صرف نظر میکنیم، اون بالایی گاما آی بالا کی پایین، آی بالا ببخشید کی پایین. انیشتین سامیشن چون حتما باید این دو تا باشه، پس میشه پایین، پس میشه تی ام. درسته؟ ولی وقتی ما اینو نوشتیم دو تا پایین صرف نظر کردیم، پس دو تا پایین هم میاریم اینجا جی. انیشتین سامیشن دیگه ام نمیتونم بذارم، ببخشید چون ام من استفاده می‌کنم، آلفا میذارم جی ام. یه بار دیگه نمیگم که اون آلفا گیج نکنم. اینو صرف نظر کردیم، آی بالا کی پایین، پس انیشتین سامیشن آلفا. حالا پایین من دو تا اندیس باید کدوم میشه؟ اینه که چشم پوشی کرد. حالا میایم اینجا، این باید منفی باشه. چرا؟ چون میخوام جی رو مطالعه کنم، آی رو فراموش میکنم، ام رو فراموش میکنم. کی پایین جی پایین، کی پایین جی پایین، پس انیشتین سامیشن آلفا میشه اینجا، ت آلفا میشه اینجا، درسته؟ به جای جی. حالا من دو تا اندیس یادم رفته، ام آی، نتیجه میشه آی آلفا به همین ترتیبی که نوشتیم. سومی چی؟ سومی هم دوباره چیه؟ منفی. این دفعه امو می نویسم، آی و جی رو چشم پوشی میکنم، پس میشه ام پایین کی پایین، پس میشه ام پایین کی پایین، درسته؟ پس انیشتین سامیشن میشه آلفا تی آلفا، درسته؟ ولی وقتی من ام رو نوشتم آی و جی رو صرف نظر کردم، میارم روش اضافه میکنم، میشه آی جی. به همین سادگی. حالا به کل ضرب و تقسیم اینا آخرش هم به دست میاد. پس الان من میتونم کوواریانت دریوتیو چی؟ این کوواریانت دریوتیو تی آی جی بود، یه تانسور رنگ 2. یادون باشه هر کدوم از اینا برای خودشون یه دونه جا دارن، ترتیبا مهمه. این کوواریانت دریوتیو یه دونه تانسور رنگ 3 هست. شد؟ رنگ 4 هم باشه بازم میتونیم به دست بیاریم. مثلا فرض کنید که رنگ 4 باشه، اینجا یه دونه مثلا n باشه یا اینجا باشه. اگه اینجا n باشه میشه چی؟ منهای گاما n k، درسته؟ و انیشتین سامیشن رو بقیه اون اندیس‌ها رو میاریم. البته اینا همه شده که 4 تا میشه.
به همین سادگی و به همین زیبایی. خب من میخوام دیگه از این رابطه هم شما میتونید برید حالا گاما که جی آی جی رو به دست بیارید، بازم میشه فهم میشه صرف هج. خیلی خوب. دیگه اجازه من فکر کنم تقریبا 2 ساعت شده، اجازه من تموم کنم. چرا؟ چون میخوام یه بحث دیگه ای رو شروع کنم که برمیگرده به همون موضوعی که گفتم. الان ما خوشبختانه بعد از این تعداد جلسات به جایی رسیدیم که میتونیم راجع به کروچر صحبت بکنیم. ها کروچر فضا زمان، فعلا فضا ولی جلسه بعدش خیلی سریع خواهیم برای سراغ فضا زمان. بذار چیز تموم بکنیم، ریمان جیومتری رو تموم بکنیم و مانیفولد ریمان رو تموم بکنیم، بعد بریم سراغ اون مباحث. پس جلسه قبل بعد برای اینکه راجع به کروچر صحبت کنم معلومه چیکار خواهم کرد. از مشتق دوم جی آی جی، مشتق اول کریستوفل سیمبل، مشتق منتها بر حسب چی خواهد بود؟ کوواریانت. جی آی جی اینجور تانسوری، درسته؟ از این شما بخواید دوبار مشتقی ببینید چی میشه. ها راجع به صحبت کنیم. یه چیز بسیار جلسه بعد بسیار جذاب‌تر و شیرین‌تر خواهد بود. بحث اینکه من بتونم به اون زیبایی که هست ارائه بکنم زورم خواهم زد. امیدوارم اینجوری باشه. به هر حال در این جلسه ما کوواریانت دریوتیو آشنا شدیم، مهم اینا رو به دست آوردیم، با نشون دادیم که با وجودی که پارشال دریوتیو یه دونه تانسور نیست، ولی کوواریانت دریوتیو تانسور هست. این خیلی مهمه. خیلی خوب، دیگه چیزی نیست. بذارید نواشی باش دیگه به آخر برسیم. امیدوارم خسته نشده باشید. از همسرتون ممنون و طبعا ممنون. وقت شما باش.